الله اكبر الله الله اكبر اكبر الله اكبر. محمود احمدی نژاد چگونه مشهورترین و جنجالی ترین چهره ایران در جهان شد؟ Who is this man? And is he really of extreme views, almost unbalanced views? در 8 سال ریاست جمهوریش به دنبال چه بود؟ I think the key to Ahmadinejad is that he's a populist. سلام. چگونه سریع به قدرت رسید و چرا اینقدر زود کنار گذاشته شد؟ عبارت ساده تر، احمد نژاد سهمش از قدرت میخواست. محمود احمدی نژاد شیفته سفر کردن است. یکی از آخرین سفرهای خارجیش به عنوان رئیس جمهور او را به آکرا پایتخت غنا کشانده. تور خداحافظی با قاره آفریقا. تعارف‌های دیپلماتیک برایش جذابیتی ندارد. اینجا حتی باید راه درست را به اون نشان دهند. اما بعد احمدی نژاد اصرار می‌کند چرخی در اطراف بزند و مردم را ببیند. اینجا خوشحال ترین است. وقتی می تواند از شهرتی که در 8 سال برای خود آفریده لذت ببرد. I see him as a man of heroism who stands against any act of oppression and suppression. That's how I see him. He stands not for the Islamic Republic, but he stands for the liberation of mankind. دور دوم انتخابات ریاست جمهوری سال 1384. اکبر هاشمی رفسنجانی خود را برای ریاست جمهوری دوباره آماده می کند. رقیبش شهردار جوان تهران است. مردی که با کاپشنی بهاری به نبرد روحانی سرشناس آمده. خب من به خاطر اینکه زانوم مشخصا آسیب دیده بود اصلا نمیتونستم تکون بخورم، یعنی دکتر بهم استراحت داده بود، ولی خب نمیخواستم اون لحظه رو از دست بدم. من هیچ چاره ای نداشتم جز اینکه دور وایستم و از دور اصلا هیچ عکسی نگرفتم و خیلی ناراحت بودم. یکی دو تا عکس گرفتم دیگه اصلا صورتشون، چون قدشون هم کوتاست، اصلا صورتش دیده نمیشد و دیگه اصلا آسی شده بودم از این وضعیت. وقتی که اومد رد بشه و داد زدم سرش که لحظه ای که به من نگاه کرده عکسش هست، که اون لحظه ای که میخواست به من جواب بده من فلش زدم و عکسش رو همون لحظه گرفتم که
گفتم در دست من نیست. وقتی من داد زدم گفتم که شما همینجوری میخواید مملکت نگه دارین، گفت خب من دست من نیست، میبینیم منم اینجا هیچ کارم. و وقتی صبحش اعلام شد ایشون شدن رئیس جمهور، من دو سه روز همینجوری بودم که تو سر کی داد زدی و الان چی کار میخوای بکنی؟ یعنی این هیچ وقت باورمون نمیشد اون موقع. رقبای احمدی نژاد معتقدند حمایت پنهان رهبر مهمترین عامل پیروزی او بوده. هاشمی رفسنجانی میگوید شکایت‌هایش را به دنیای دیگر خواهد برد. مهدی کروبی یکی از نامزدهای ناکام اصلاح طلبان نمیخواهد آنقدر صبر کند. او در نامه ای سرگشاده مجتبی خامنه ای پسر رهبر را متهم به دخالت در انتخابات می کند. در نامه با صراحتا اشاره کردم به دخالت هایی که سپاه و بسیج از هفته قبل آغاز کرده بودند و در این مطلب رو در اون نامه اشاره کردن و از دخالت فرزند رهبری در حوزه انتخابات به شدت اعتراض خودشون رو نسبت به اون اعلام کردن و خواستار این شدن که نیروهای نظامی و نهادهای قدرت به رأی مردم احترام قائل بشن و اجازه بدن پست ریاست جمهوری توسط مردم انتخاب بشه نه نهادهای قدرت. از جمله نام بردن از جناب آقای ناطق نوری که از بازرس ویژه دفتر رهبری بود و از نیروهای اصولگرا بود. آقای ناطق نوری خواستار این شده بودن که آقازاده رهبری در مسائل سیاسی دخالت نکنن، که نقل است که ایشون فرموده بودن آقازاده دیگه خودشون آقا هستن. سیاستمداران کهنه‌کار ایران نگرانند. آنها حمایت رهبر و سپاه پاسداران از این مرد جوان را آغاز پروژه حذف خود می‌بینند. غرب ناگهان با سؤالی دشوار مواجه می شود. محمود احمدی نژاد کیست؟ Well, we didn't know much about him except that he was obviously going to be very different to deal with from his predecessor. There was these personal views, religious views and others that mixed with his statement raised a question of a sort of who is this man? اما از همان روز اول نشانه هایی بود که می شد احمدی نژاد را از آن شناخت. اینجا در مراسم تنفیذ رهبر رئیس جمهور جدیدش را در آغوش می گیرد و تصمیم می گیرد صحنه را ترک کند. بزرگان به پشت پرده می روند تا درباره دور تازه ای از سیاست ایران گفتگو کنند. احمدی نژاد اما از بودن با مردم لذت بیشتری می‌برد تا نشستن با بزرگان نظام. آقای خاتمی یا رؤسای جمهور پیش از ایشون همه متصل به اون نظم خویشاوندی روحانیت حاکم بودند. اما آقای احمدی نژاد برآمده از متن مردم بود. بنابراین از مردم شناخت بیشتری داشت. میزان تعهدش به مردم بیش از اون چیزی بود که به نظم سیاسی متعهد باشه. محمود احمدی نژاد نیاز به آغازی پر سر و صدا دارد. این را هم خودش می‌خواهد و هم کسانی که او را به قدرت رسانده‌اند. اولین هدف توافقی هسته‌ای است با غرب که از دولت محمد خاتمی به ارث برده. ایران به طور داوطلبانه غنی‌سازی اورانیوم را متوقف کرده، اما هنوز خبری از مشوق‌های غرب نیست. توافقنامه در حال شکست است. There was a tardy response from the western side to the Iranians' agreement to suspend enrichment. It wasn't to abandon enrichment, but to suspend enrichment. And we were trying to get
concessions out of the Americans. جک استرو وزیر خارجه بریتانیا حاصل همه رایزنی هایش را برباد می‌بیند. Remember Kamal Karazi, who was the then foreign minister, said to me when I finally made him an offer, he said, it's chocolates, Jack, because by this stage what he meant was that you've undermined us. So it wasn't unexpected that deal would start to unravel. And it might have unraveled had there been a reformist successor as well. Just some months before election 2005, I personally told very clearly, very openly to my EU3 interlocutors, regardless of who would be elected as president, Iran would restart enrichment. در هفته اول ریاست جمهوری او، ایران مهرموم تأسیسات هسته‌ای اصفهان را باز می‌کند. توافقنامه هسته‌ای ایران و اروپا اگرچه شکننده است، اما با تلنگر احمدی نژاد فرو می‌ریزد. He had no fear. No fear. He said we would start and they would be able to do nothing. That's it. That's it. This is your mistake. They cannot do anything. I was really shocked, whether I can call it he was so brave or unexperienced about international equation, politics, relations. اگرچه برنامه هسته‌ای ایران با دستور آیت الله خامنه ای دوباره آغاز شد، اما رهبر اجازه داد این کار به نام احمدی نژاد تمام شود. احمدی نژاد توجه کاخ سفید را به خود جلب می کند. استفن هدلی، مشاور امنیت ملی جورج بوش، متعجب بود که رئیس جمهوری از ایران بی پروا به رئیس جمهورهای پیش از خود حمله می کند. One of the disturbing things about Ahmadinejad is that in the electoral campaign he campaigned on the principle that the Iranian negotiators who had negotiated those agreements were traitors and should be thrown in jail. وزیر خارجه وقت بریتانیا هم که در اولین سفر احمدی نژاد به سازمان ملل با او دیدار کرد، متوجه همین شده بود. I think President Ahmadinejad was feeling his way internationally. با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. I think that he was very suspicious of the way his predecessor had handled international relations, and they were defining themselves against the reformist. محمود احمدی نژاد دولت‌های قبل از خود را متهم به سازشکاری می‌کند. می‌گوید ارزش‌های انقلاب اسلامی مصلحت‌اندیشانه فراموش شده‌اند و او آمده تا آنها را زنده کند. ما از اولی که در این امور و در این نهضت وارد شدیم، یکی از مسائل مهم ما این بود که اسرائیل باید از بین برد. رژیم صهیونیستی در بن‌بست کامل است و به فضل الهی این آرزوی تو به زودی محقق خواهد شد و این جرثومه فساد
از صفحه روزگار محو خواهد شد. اینجا در کنفرانس ضد نژادپرستی سازمان ملل در ژنو، احمدی نژاد اسرائیل را رژیمی نژادپرست می نامد و یک حکومت کاملا نژادپرست را در سرزمین اشغالی فلسطین برپا کردند و در واقع خروج نمایندگان کشورهای مخالف برایش بزرگترین پیروزی است. احمدی نژاد because he was not too sophisticated at least he said the truth. It's actually all the Iranian regime, all the Ayatollah's regime that is seeking to develop nuclear weapons, that is seeking to dominate the world. آغاز دوباره برنامه هسته‌ای و دشمنی با اسرائیل. ترکیب این دو برای واشنگتن و تل‌آویو کافی است که او را خطرناک‌ترین تهدید روی زمین بنامند. ایران has made clear that it seeks the destruction of Israel. We can only imagine how much more dangerous this conflict would be if Iran had the nuclear weapon it seeks. I think we have to consider it very seriously. You usually convince yourself this is just rhetoric. It's for domestic purposes. The same things were said when Churchill warned against Hitler. People said he doesn't mean it. It's just for domestic purposes. It's just rhetoric. And I think we have to take it very seriously. There's no question that he is the Hitler of our generation, and everyone should be out here protesting. He should have been greeted with handcuffs, not a red carpet. حضور احمدی نژاد در دانشگاه کلمبیای آمریکا آرامش این فضای آکادمیک را برهم زده. There is a holocaust taking place now. Hate what are you doing about that? What does that have to do with him? اجازه بدید. رئیس دانشگاه او را دیکتاتوری بی‌رحم و حقیر می‌خواند، اما رئیس جمهور ایران زمین را خالی نمی‌کند. Mr. President, you exhibit all the signs of a petty and cruel dictator. Frankly, and in all candor, Mr. President, I doubt that you will have the intellectual courage to answer these questions. به نظر من متنی رو که این آقای محترم خوندند بیش از اینکه خطاب به من باشه توهین به آگاهی و آزادی جمع حاضره. بعدها گفت آمریکایی ها در دام او افتاده اند و به او تریبانی داده اند تا صدایش را به میلیون ها نفر برساند. The question is, do you or your government seek the destruction of the state of Israel as a Jewish state? And I think you could answer that question with a single word, either yes or no. بله، شما سوال میکنید بعد پاسخش رو هم میخواید همون جوری من بدم که شما دوست دارید. این مخالف آزاداندیشید. من نظر خودم رو بیان میکنم. تشویق ها بعد از هر سوال و هر جواب نشانه دو دستگی میان دانشجو هاست. احمدی نژاد حال هم موافقانی پرشور دارد، هم دشمنانی سرسخت. در خانه اما تنها صحبت از پیروزی‌های احمدی نژاد بود. هر بار که به سفری خارجی می‌رفت، نماینده رهبر او را بدرقه می‌کرد. و در بازگشت همچون قهرمانی ملی از او استقبال می‌شد. الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر. اما زبان تند احمدی نژاد در داخل هم منتقدانی داشت.
شهید سرلشکر فلاحی، شهید سپهبد صیاد شیرازی. مهمتر از همه کسانی که فکر می‌کردند سیاست تهاجمی او ممکن است جورج بوش را به حمله به ایران تحریک کند. در پیچیده‌ترین تجهیزات نظامی. علی لاریجانی، دبیر شورای عالی امنیت ملی، از منتقدان جدی او بود. The Supreme Leader had designated Ali Larijani to be his negotiator, and he negotiated with Javier Solana over a period of months, if not years, and the pattern became the same. When Larijani would get some kind of framework to restart the negotiations and would take it home to the Supreme Leader within 24-48 hours, it was Ahmadinejad that would denounce it and denounce any negotiation or any compromise in the nuclear program, thereby publicly pulling the rug out from under Larijani. علی لاریجانی در نهایت استعفا می‌دهد، اما دعوایش با احمدی نژاد تا سالها بعد ادامه می‌یابد. رهبر برخلاف دیگر رئیس جمهورهایش به محمود احمدی نژاد اعتماد کامل دارد. برای همین به او اجازه می‌دهد دستش را به سوی آمریکایی‌ها دراز کند. تشکر ویژه محمود شما تماشاگران عزیز حامیان بردش. احمدی نژاد اول رئیس جمهور آمریکا را به مناظره دعوت می‌کند. و وقتی جوابی نمی‌شنود به بوش نامه‌ای مستقیم می‌نویسد. در این نامه 18 صفحه‌ای به او می‌گوید حمایت از اسرائیل با تعلیمات عیسی مسیح سازگار نیست. My recollection is that it was a rambling letter. And when the question came up, well, shall we reply to the letter? One of the problems was it's hard to know what to reply to. It was just a sort of a rambling sort of stream of consciousness kind of thing. And secondly, this was a man who was already embodying policies that were very abhorrent to us and to the rest of the international community. So our response was to try and respond to the letter by speaking to the Iranian people. And President Bush did that on several occasions. I'm not saying that, mind you. 4 ماه بعد در مصاحبه ای با شبکه آمریکایی دلخوریش را از بی‌توجهی رئیس جمهور آمریکا آشکار کرد. What do you think of George Bush as a man and as commander in chief? از قول من به ایشون بگید. Please give him this message, sir. کسانی که به دعوت پاسخ ندادند. Those who refuse to accept an invitation to good will not have a good ending or fate. What does that mean? It was a big humiliation, not only to Ahmadinejad, to Iran. It was Iranian president who wrote the letter. And I always complain to Americans that you made a big mistake. He was Iranian president, he took the initiative, he came to you by official letters, you should have responded. You should not have humiliated him. بی توجهی بوش به نامه احمدی نژاد دلیل دیگری هم داشت. دیپلمات‌های آمریکایی خیلی زود فهمیدند که احمدی نژاد علی‌رغم هیاهوی بسیار نقشی در تصمیم‌های بزرگ ایران ندارد. I arrived with the mandate to hold direct talks with the Iranians. Mr. Ambassador, Godspeed and thank you. رایان کوکر، سفیر آمریکا در عراق، در سال 1386 روبروی نماینده ایران در بغداد می‌نشیند و با ایران مذاکره مستقیم می‌کند. اما رفتار نماینده ایران از ابتدا برای او عجیب و غیر عادی به نظر می‌رسد.
He called repeatedly for breaks, couldn't quite figure out why, and then later discovered that whenever I said something that he didn't have covered in his points, he would need to call back to Tehran for guidance. He was that tightly controlled. اما آن سوی خط چه کسی بود؟ It was Qasem Soleimani, the head of the Iranian Revolutionary Guards, Quds Force, their external operations division. And of course, General Soleimani reports directly to Ayatollah Khamenei. It does not report to Ahmadinejad. آمریکا فهمید در سیاست خارجی ایران در عراق با سپاه قدس روبروست، نه با احمدی نژاد. شاید برای همین بود که هر دو رئیس جمهور آمریکا، بوش و اوباما، تصمیم گرفتند یا با رهبر ایران صحبت کنند یا مردم را مستقیما خطاب قرار دهند. انگار در این میانه رئیس جمهوری وجود نداشت. President Bush kept saying, I don't want to negotiate with somebody who's one off. I want to be able to have a negotiation with the Supreme Leader directly. The Obama administration tried to do the same thing. Supreme Leader has always prevented that. He wants to deal through intermediaries because that gives him the position ultimately to say yay or nay. غرب فهمید احمدی نژاد قدرتی ندارد. با این حال حمله ها به او تمام نشد. او مشهورترین چهره ایران در جهان باقی ماند. احمدی نژاد دقیقا همان چیزی بود که دشمنانش می‌خواستند. The lack of cooperation from the Americans thereafter in terms of the nuclear dossier begat Ahmadinejad. The neocons got what they wished for. And so did the Israeli right wing. احمدی نژاد کارت‌هایش را بازی کرده و حالا نوبت غرب است تا جواب دهد. در آغاز زمستان 1385 در نهایت آنچه همه جز احمدی نژاد از آن می‌ترسند اتفاق می‌افتد. شورای امنیت سازمان ملل اولین قطعنامه اش را علیه برنامه هسته‌ای ایران تصویب می‌کند. آقا تحریم کردیم، تحریم‌های فلج کننده. حالا به قول معروف احترام مجلس اجازه نمیده من به زبون خودشون جوابشون بدم. احمدی نژاد تحریم‌ها را کاغذ پاره‌هایی بی اثر می‌داند. تحریم‌های فلج کننده نشستن هی نوشتن یه صفحه، دو صفحه، ده صفحه، پنجاه صفحه. در روزهای اول بهار شورای امنیت سازمان ملل تحریم‌های سنگین تری بر ایران اعمال می‌کند. یک روز بعد از آن اما اتفاقی می‌افتد که توجه‌ها را از نیویورک به تهران جلب می‌کند. ایران 15 ملوان بریتانیایی را به اتهام ورود به آبهایش دستگیر می کند. جو تیندل میان اسیران بود. We all got taken and I remember sort of like guns getting cocked and things like that and I sort of thought the worst at the time. And I remember one of the fellas that always stick in my mind, he was on one end. And I remember him shouting out, lads, I'm going to get executed. And I could hear some sort of commotion of him getting dragged away. بریتانیا سفیر ایران را در اعتراض احضار می کند و گفتگوهای پرتنش برای آزادی ملوانها آغاز می شود. دیوید تریزمن، معاون وزیر خارجه بریتانیا در تماس مستقیم با نماینده ایران بود. I think we were having discussions through the ambassador here. The discussions we knew
were also going on through him with Mr. Larijani, and finally with the Ayatollah. We were aware of all of that. خبر آزادی ملوانهای بریتانیایی اما در نهایت توسط محمود احمدی نژاد اعلام می شود. مردی که نه در دستگیری آنها نقشی داشته و نه در آزادیشان. اما او از این بحران سهمی را می گیرد که می خواهد. او دیگر نمی خواهد تنها نقش منفی داستان را بازی کند. صحنه برای نمایش چهره مهربان احمدی نژاد به جهان آماده است. And then I came round and said, the president of Iran is going to be coming and you're going to meet him. And I remember sort of thinking, it's a bit of a sort of sideshow for TV and I just wanted to go home. I'll definitely promote Iran actually. I think there's a lot of ignorance in the UK really about Iran. حتی دولت بریتانیا هم که دیگر به صحنه آرایی‌های رئیس جمهور ایران عادت کرده، این نمایش تلویزیونی را کمی زیاده روی می‌داند. I wasn't surprised therefore that Mr. Ahmadinejad put in an appearance at the end. My view is that it could have been done with less melodrama. That's not I think particularly helpful as a way of doing your international politics. But then, you know, he's a law unto himself. اعلام می‌دارم که ملت کریم ایران و نظام جمهوری احمدی نژاد با افتخار ماجرای آزادی ملوان‌ها را در فیلم تبلیغاتیش در انتخابات ریاست جمهوری 1388 گذاشت. اما چیزی که به نظر او نقطه قوتش بود، دقیقاً در نگاه رقیبانش نقطه ضعفش بود. مورد عفو قرار داده. مسئله آزادسازی ملوان‌های انگلیسی. ما اول گفتیم که اینا باید اعدام بشن. چرا اومدن سرزمین ما؟ و یه بحران بزرگ جهانی ایجاد کردیم. بعد هم تصمیم گرفتیم که به تنشون کت و شلوار بپوشونیم. بعد رئیس جمهور ما که مسئولیتش و موقعیتش و منزلتش متعلق به خودش که نیست، متعلق به مردمه، متعلق به شماست. اومد از اونها خداحافظی کرد و آیا این عزت ملت ما رو حفظ کرد؟ من فکر میکنم نه. خیلی متشکرم آقای موسوی. فکر میکنم اگر تمام قضاوت‌های شما بر اساس این استنادات باشه بعد یه تجدید نظر جدی بکنید. آقای بلر کتباً نامه داد، عذرخواهی کرد و گفت ما سیاست هامون رو در رابطه با ایران عوض خواهیم کرد. این سند الان در وزارت خارجه موجوده. It's a lie and I'll say it just very straightforwardly. There was a demand that that should happen and it was rejected out of hand. It almost produced a breakdown in the process of getting the release of the sailors and marines, but we were completely clear that there was to be no apology. It was not going to happen. اعلام پیروزی دوباره محمود احمدی نژاد برای بسیاری از مردم قابل قبول نیست. معترضان انتخابات را آلوده به تقلب می‌خوانند و به خیابان‌ها می‌آیند. اما رهبر ایران تمام قد پشت احمدی نژاد و انتخاب دوباره اش می‌ایستد. من البته در موارد متعددی با آقای هاشمی اختلاف نظر داریم. بین ایشون و بین آقای رئیس جمهور از همون انتخاب سال 84 تا امروز اختلاف نظر بود، الان هم هست، اختلاف نظر دارن با هم، هم در زمینه مسائل خارجی اختلاف نظر دارن، هم در زمینه نحوه اجرای عدالت اجتماعی اختلاف نظر دارن، هم در برخی مسائل فرهنگی اختلاف نظر دارن و نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. سرکوب خیابانی به اوج میرسد. صدها نفر از معترضان و فعالان سیاسی محاکمه و زندانی میشوند.
محمد رضا جلایی پور از اولین دستگیر شدگان در ستاد میر حسین موسوی بود. After the election we asked supporters of Mousavi to chant Allahu Akbar under the roofs of their houses every night as a sign of protest to the results, and people welcomed it, and that's why I was imprisoned and put into solitary confinement for 5 months. I don't think Ahmadinejad was responsible for it, but he supported it. The order had came from above Ahmadinejad. دعوای احمدی نژاد و اصلاح طلبان اما به سالها پیش برمیگشت، زمانی که محمود احمدی نژاد استاندار اردبیل بود. در آن سالها رابطه نزدیک با اکبر هاشمی رفسنجانی رئیس جمهور وقت داشت. در انتخابات ریاست جمهوری 1376 احمدی نژاد با حمایت از نامزد اصولگرایان اکبر ناطق نوری قمار بزرگی کرد و سرمایه‌اش را باخت. دولت پیروز محمد خاتمی در اولین اقدام او را از کار برکنار کرد. احمدی نژاد به تهران می آید و برای انتقام از اصلاح طلبان آماده می شود. اولین ضربه شکایت از روزنامه اصلاح طلب سلام است و مدیر مسئولش محمد موسوی خوینی ها. حسن سربخشیان در دادگاه حاضر بود. بالاخره آیت الله موسوی خوینی ها خب فرد شناخته شده ای بود و محاکمه ایشون راحت نبود و همش ما دنبال این بودیم که ببینیم این فرد کی هست، یعنی شخصا خود من که شکایت کردم. خب دادگاه یه فضایی بود که طرز لباس پوشیدن آقای احمدی نژاد و فضایی که در دادگاه حالت طعنه هایی که میزد در حین سخنرانیش و فضایی که ایجاد کرده بود برای خود من جذابیت داشت که وقتی من داشتم عکس میگرفتم همش به ریاکشن های آقای موسوی خوینی ها توجه میکردم که خب یا فضا گرم بود یا ایشون گرمشون شده بود، همش داشت مثلا با دستمال صورتشو پاک میکرد. روزنامه سلام در مقاله ای استاندار پیشین اردبیل یعنی احمدی نژاد را متهم به دست بردن در صندوق های رأی در انتخابات ریاست جمهوری کرده. دادگاهی که به شکایت احمدی نژاد و عده‌ای دیگر از سلام رسیدگی می‌کند، در نهایت حکم به تعطیلی این روزنامه اصلاح طلب می‌دهد. در سال 1378 کوشید در فهرست محافظه‌کاران سنتی در کنار اکبر هاشمی رفسنجانی وارد مجلس ششم شود، اما باز از اصلاح طلبان شکست خورد. از آن زمان بود که حسابش را جدا کرد. از هاشمی و نسل اول انقلاب فاصله گرفت و به گروهی نزدیک شد که برای مقابله با اصلاح طلبان شکل گرفته بودند. ائتلاف آبادگران او را شهردار تهران کردند و احمدی نژاد تنها 2 سال بعد رئیس جمهور ایران شد. برای ساخت این مستند امکان سفر به ایران را نداشتیم. برای همین از یکی از حامیان جنجالی احمدی نژاد دعوت کردیم به استانبول بیاید تا به ما بگوید آن روزها از پیروزی احمدی نژاد چه احساسی داشت. 26 سال من منتظر فرارسیدنش این لحظه بودم که یک نفر از ما مردم به بالا در واقع راه پیدا بکنه و قدرت نخست اجرایی کشور بشه. و میدونستم که اون لحظه‌ای که چون این اتفاقی بیفته میزان تنش‌های
در واقع سیاسی در سطح حاکمیت آنچنان افزایش پیدا خواهد کرد ناشی از تعارض منافع یک فردی که متعلق به توده هاست و برآمده از متن مردم با شبکه ای از در واقع خانواده هایی که متصلن به شبکه خویشاوندی روحانیت. محافظه کارانی که احمدی نژاد را به قدرت رسانده اند حال از او سهمی می خواهند. اما احمدی نژاد نه خود را مدیون کسی می داند، نه می خواهد قدرتش را تقسیم کند. احمدی نژاد has never been faithful to any of the political figures who helped him climb the ladder of political authority in Iran. When he crossed the bridge, he accused the families of both Hashemi Rafsanjani and Nater Nouri of corruption. And this is why Iranian conservatives are simply sick and tired of Ahmadinejad's unfaithfulness. Ahmadinejad در دور دوم ریاست جمهوریش میخواهد دست به قمار بزرگتری بزند. او این بار در برابر بزرگترین حامیش یعنی آیت الله خامنه ای میایستد. اولین نشانه را باز میتوان در مراسم تنفیزش دید. رهبر و رئیس جمهور این بار حتی نمیتوانند یک بوسه ساده را با هم هماهنگ کنند. احمدی‌نژاد درک کرد او فردی است که به قدرت رسیده که بخشی از تسویه حساب‌های سیاسی از طریق او انجام بشه و ماموریت او در پایان این دوره پایان خواهد پذیرفت و او حق ندارد نسبت به آینده و آینده این پست برای نزدیکان خودش فکری بکنه. بنابراین احمد نژاد خرجش از سیستم حکومتی بلافاصله سوا کرد. احمدی نژاد تیمی را سر کار می آورد که به هیچ نهادی جز او وابستگی نداشته باشند. خودش هم تا آخر پای آنها می ایستد. انتصاب اولین وزیر زن جمهوری اسلامی در کابینه احمدی نژاد برای بسیاری از روحانیان سنتی قم قابل تحمل نیست. اما برای آنها خطرناکتر از آن مردی است در کابینه که از پایان اسلامگرایی حرف میزند. دوره اسلامگرایی هم به پایان رسیده است. روند تحولات این نیست که بشریت مسلمان بشود تا به حقانیت برسند. این دوره رو به پایان است. تمام نشده در رو به پایان است. اسفندیار رحیم مشایی، دوست دیرین احمدی نژاد. من افتخار آشنایی با ایشون رو از 27-28 سال قبل دارم. ازدواج پسر احمدی نژاد با دختر مشایی پیوند آنها را نزدیک تر کرد. این دو مرد علی‌رغم مخالفت‌های علنی روحانیان سنتی جشن‌های نوروزی را دوباره زنده کردند. منشور کوروش را به ایران آوردند. اولا کوروش چیه؟ بعضی گفتن ذوالقرنین، بعضی گفتن پیامبر است. ما تخصص رو نداریم، ما اینجا وارد نمیشیم. اما همین قدر آدم خوبی است. و حتی چفیه به گردن کوروش انداختند. در دوران ایشون پرچم کشور دوباره زنده شد، در حالی که در 26 سال نخست پرچم ایران که حتی پرچم جمهوری اسلامی بود در حقیقت مورد بی‌توجهی شدید اون نظم ایدئولوژیک حاکم بود. اینقدر که شما اگر از جلوی وزارتخانه‌ها یا ساختمان‌های بزرگ بانک‌های کشور رد می‌شدید و نگاهی به پرچم کشورتون می‌انداختید شرم زده می شدید حقیقتاً، بس که اینها فرسوده و مندرس بود، بس که کثیف بود و بس که بهشون بی‌توجهی می شد. اما در دوران آقای احمدی‌نژاد می بینید که نه، هرچه بیشتر به این نمادهای ملیت بیشتر پرداخته شد، بیشتر بها داده شد.
مشائی چشم اسفندیار دولت دهم می شود. حتی وقتی احمدی نژاد او را به معاون اولیش منصوب می کند، آیت الله خامنه ای با حکمی این اجازه را به اون نمی دهد. در سال 1390 دعوا میان احمدی نژاد و آیت الله خامنه ای به اوج می رسد. احمدی نژاد در اعتراض به دخالت‌های رهبر در کابینه اش قهر می کند و 11 روز در خانه می ماند. من هیچ تعارض و تقابلی بین شخص احمدی نژاد و شخص آیت الله خامنه‌ای نمی‌بینم، بلکه بین دو نهاد می‌بینم، نهادی که توسط مردم انتخاب شده و نهادی که توسط اشراف و اعیان مذهبی منصوب شده. بین نهاد انتخابی و بین نهاد انتصابی می‌بینم این ماجرا رو. با اجازه آیت الله خامنه‌ای دستگیری نزدیکان احمدی نژاد آغاز می شود. زندان اوین زندانیان تازه ای دارد. I used to talk with the people who were in the next cell and I figured out that they are supporters of Ahmadinejad and they have been accused of being the foretellers of Mashayi and Ahmadinejad based on their spiritual powers. They were absolutely surprised to be in prison because they were supporters of Ahmadinejad. حال یاران احمدی نژاد به سرنوشتی دچار شده اند که مخالفانش در انتخابات 1388. احمدی نژاد برای برداشتن فشارها از خود دست به اقدامی غیر منتظره میزند. به ما گفته شد که یا در محافل سیاسی ایران بارها شنیده شد که رئیس دولت حتی برای آزادی زندانیان سیاسی و عفو نامه زده و درخواست چنین امری رو کرده. و هنگامی که آقای کروبی و موسوی در حصر قرار گرفتن باز گفته شد که به طور شفاهی خواستار برداشتن حصر شده. شاید ریشه اصلی این موضوع رو در این واقعیت باید دید که آقای احمدی نژاد بر این باور بود که اگر جریان سبز فعال باشه و تقابل بین جریان سبز و حاکمیت در باب آزادی‌های مدنی و سیاسی در عرصه خیابون و رسانه‌ها فعال باشه، دولت راحت‌تر می‌تواند به کار خود در امور اجرایی برسه. اما احمدی نژاد در سنگر دیگری هم می‌جنگد. تحریم‌های جهانی به خاطر برنامه هسته‌ای اقتصاد ایران را مختل کرده. ریال سقوط می کند و قیمت ها با تورمی نجومی بالا می روند. دشمنان احمدی نژاد فرصت را مغتنم می شمارند و او را متهم به سوء مدیریت می کنند. آقای لاریجانی رئیس مجلس توی مصاحبه اخیرشون با یکی از خبرگزاری ها گفته بودن که تحریم تأثیر چندانی تو وضعیت فعلی اقتصاد نداره. شما حالا نظرتون راجع به این موضوع می شه بفرمایید؟ خب لابد تصمیمات ایشون اثر داره دیگه، اگه تحریم اثر نداره لابد گفتم بعضیا فقط موقع خوشی هستن. حالا من خیلی احترام زیادی قائلم برای ایشون، ولی بالاخره ایشون که میدونه واسه چه خبره، ایشون میدونه چقدر نفروش میده چه جوری. مردی که قطع نامه های شورای امنیت را بی اثر میخواند، حالا تحریم ها را تنها عامل بحران اقتصادی کشور می داند. یاران احمدی نژاد متهم به فساد مالی شده اند و خودش متهم است که کشور را به پرتگاه نزدیک کرده. احمدی نژاد یکی از بزرگترین کارت هایش را بازی می کند. نه تنها رئیس مجلس بر دولت حاکم شده، بر کل مجلس هم حاکم شده. این غلطه، قانون اساسی ما این نیست. او با پخش ویدیویی در مجلس برادران لاریجانی، قوی ترین خانواده سیاسی ایران را متهم به فساد مالی می کند و دولتش را قربانی باند آنها می داند. یه نفری رو صدا می کنن بیاد، بعد با هم صحبت می کنن، بعد اینو فیلم می گیرن،
پس برنامه داشتین که این فیلمو بگیرید و بعد یه روزی مثل اینجا بیاید علنی کنید مثلا. حالا نمیدونم چه فایده ای بر این هست، ولی خود نفس این کار یه کار مافیایی نیست؟ اتفاقا خوب شد شما که مرتب میگید بگم تو کشور را انداختید، امروز این فیلم رو پخش کردید که مردم شخصیت شما رو بهتر بشناسن. تهمت زدید، جوابتون رو دادیم، حق دیگه صحبتی ندارید. شما اختار دارید بفرمایید. به سلامت. شما در یک جلسه علنی شؤونات جمهوری اسلامی را رعایت نکردید. احمدی نژاد حالا از خط قرمز گذشته. اجازه بدید رأی ها رو بدید به نمایندگان. سه روز بعد رهبر نماینده اش را حتی برای بدرقه احمدی نژاد به فرودگاه نمی فرستد. اگرچه این اولین سفر رئیس جمهوری از ایران به مصر بعد از 30 سال قطع رابطه است. اما حتی در مصر هم اوضاع آنطور نیست که او می‌خواهد. مردی که در نیویورک اجازه بازدید از محل حادثه 11 سپتامبر را نیافته بود، حالا در قاهره اجازه بازدید از میدان تحریر را هم پیدا نمی‌کند. بعد از ملاقاتش با شیخ الازهر، احمدی نژاد اصرار می‌کند که آنها کنفرانسی خبری داشته باشند، اما شیخ مشاورش را می‌فرستد. ولكن شيخ الازهر لا يلقى الصحافه في لقاء كهذا الذي يفعله وزراء الخارجيه، ولكن انتدبني، فكان من سوء حظي او من حسني لا ادري انني وقفت الى جانبه. وممن يترددون على زياره ايران حتی در کنفرانس خبری هم احمدی نژاد چیزهایی میشنود که انتظارش را ندارد. عندما تطورت المقابلة الصحفية إلى ضرب من الصراحة، ونحن نعتقد أن هذا حقنا، لأنه كل إنسان يتكلم عن رأيه وعما دار، وفي الحقيقة هو تكلم كثيرا عن مذهبه، حتى تكلم عن الإمام الغائب ونحن استمعنا إليه. فإذا كان من حقه أن يقول فمن حقنا أن نقول. خسرویی که هرچه میکرد شیرین بود، حالا تک تک حرکاتش زیر نظر قرار گرفته. کسی که بی پروا به رئیس جمهورهای آمریکا نامه مینوشت، حالا وقتی از گفتگو با آمریکا سخن میگوید، تحت فشار نزدیکان رهبر قرار میگیرد. به او اجازه دادند بحران بسازد، اما برای حل بحران‌ها اختیاری به او داده نشد. I really do believe that we have taken Ahmadinejad far more seriously than he deserves. And he loves it. He loves being outrageous. He loves drawing fire from all corners of the civilized world. But I don't think it really counts for very much in the Iranian policy sphere. در سالهای اخیر محمود احمدی نژاد کوشید برای حل بحران هسته‌ای ایران چاره‌ای بیابد. با وساطت برزیل و ترکیه، ایران پذیرفت اورانیوم غنی شده اش را به خارج بفرستد و به جایش سوخت بگیرد. اما حتی این طرح هم با مخالفت رهبر ایران متوقف می‌ماند. The supreme leader is now the great advocate of the nuclear program. He is the one that has scotched the last round of efforts to find a way to negotiate an outcome to that. So if Ahmadinejad disappears from the scene, great. We don't know who will
succeed him, what policies they will pursue. These are policies of the Supreme Leader, and the Supreme Leader does not leave on June 14th. احمدی نژاد در آخرین تلاش برای ماندن در قدرت، اسفندیار رحیم مشاعی را نامزد ریاست جمهوری می کند. مشاعی یعنی احمدی نژاد و احمدی نژاد یعنی اما با رد صلاحیت مشاعی معلوم می شود رهبر ایران برای پس گرفتن قدرت از احمدی نژاد مصمم است. بنابراین ما می بینیم در حالی که فردی مانند احمد نژاد رو در درون حاکمیت انقدر بالا میارن که سخن او را با سخن با خدا قیاس می کنن و می گوین اطاعت از او برابر است با اطاعت از خدا، امروز اجازه نمی دن یک کاندیدای ساده برای انتخاب ریاست جمهوری او معرفی بکنه. به اعتقاد من احمدی نژاد زمانش تموم شد، تاریخ مصرفش تموم شد و حاکمیت با روی کردی که به قانون اساسی داره به دنبال ایجاد احمدی نژادهای بعدی است. احمدی نژاد سفرش را به غنا در میان دوستان و دوستدارانش به پایان برد. اینجا شاید از معدود جاهایی بود که هنوز می توانست از قدرت در حال افولش لذت ببرد. در غنا بی بی سی این فرصت را یافت تا مستقیماً از احمدی نژاد بپرسد که بزرگترین دستاورد 8 سال گذشته اش را چه می داند. از روزی که ما را تحریم کردن ما هسته‌ای شدیم. بعد از اینکه ما را تحریم کردن ما فضایی شدیم. در تولید علم، سرعت تولید علم در دنیا اول شدیم. در نانو تکنولوژی و بیوتکنولوژی جز 10 کشور اول دنیا هست. فاصله طبقاتی بسیار کاهش پیدا کرد. درآمد سرانه نزدیک به $3,000 اضافه شد. در 8 سال ریاست جمهوریش طعم شهرت را چشید، اما از قدرت بهره ای نبرد. هم علیه غرب ایستاد و هم علیه رهبرش، اما در هر دو نبرد شکست خورد. برای خود جایگاهی عظیم ساخت. زنده باد آفریقا. Long live Africa. Long live غنا. Long live justice. اما جایگاهش کم کم از او پس گرفته می شود. برای مردی تشنه نام هیچ چیز دردناکتر از این نیست.